تا حالا فکر کردین چرا یه وقتایی عشق از یه پری دریایی با تنپوش آبی و نقره‌ایش تبدیل میشه به یه دراکولا با شنل بلند و سیاه که از لای دندوناش خون میریزه؟ آدما چی تو آبی زلال عشق میریزن که رنگش میشه قرمز جنایت؟ به نظرتون عشقای ساده و پاک و معصومانه به صحنه جرم ختم میشن یا فقط جای عشقای پر از هوس و گناه‌آلود اونجاست؟ توی پرونده امروزمون قراره به این سوالا جواب بدیم. سلام و خوش آمد میگم به همه شما دوستای خوبم تو کانال کارگاه اسمیت. چه عالی که بازم همراه هم هستین تا به یه پرونده جنایی و مهیج دیگه نگاهی بندازیم. تو این قسمت هم یه مهمونی داریم که با اسم مستعار و چهره فیلتر شده با ما حرف میزنه و کمکمون میکنه تا ماجرای این پرونده رو از بعد دیگه‌ای ببینیم. خیلی خلاصه از خودت بگو. من فرنازم. نه دیگه اینقدر خلاصه. چی بگم؟ چند سالته؟ 41 سال. نسبتت با آدمای این پرونده چیه؟ من خواهر فرهادم و دوست وحیده. از دوستی خودت و وحیده برام بوده. من و وحیده از اول دبیرستان هم کلاس بودیم. خب همین. تو دانشگاه چی؟ اون که اصلا چیز شد، یعنی هنوز به نتیجه کنکور نیامده بود عروسی کرد. تو چی خوندی؟ من ادبیات فارسی خوندم. خب رابطه فرهاد و علیرضا از کجا شروع شد؟ ما هم کلاسی بودن تو فوق دیپلم. علیرضا بعد کاردانی رفت سربازی، ادامه نداد، ولی فرهاد ما امتحان کارشناسیشو داد، رفت لیسانس گرفت. اواسط یکی از تابستونای دهه 80 یه مرد میانسال میره پیش پلیس و میگه که پسرش علیرضا حدوداً 7 ماه پیش از خونه بیرون رفته و دیگه برنگشته. برای پلیس عجیبه که چرا خانواده بعد از 7 ماه اومدن گزارش مفقودی بدن. جواب این پدرم یکم عجیبه، ولی خب به هر حال با تحقیقات بعدی پلیس معلوم میشه که واقعیت داره. پدرم میگه علیرضا کلا عادت نداشت در مورد خودش و اومد و رفتش به ما خبر بده یا کلا مهم نبود گوش جواب بده. وقتی هم سربازی بود ما پیگیر اون بودیم و بهش زنگ میزدیم. اون توی دنیای خودش بود. حتی یکی دو باری اومده بود مرخصی و بعدا ما فهمیدیم کلا رفته خونه دوستشو، یه سر هم به ما نزده. اولش فکر کردیم بازم رفته پیش دوستش یا رفته قش پیش همون رفیقی که یه دفعه بعد از یه ماه زنگ زد و فهمیدیم رفته جنوب خونه اون. اما این بار غیبتش طولانی شد و دوست و رفیق چندانی نداشت. از همونایی که میشناختیم جویا شدیم ولی کسی ازش خبری نداشت. یکی دو نفرم زنگ زدن خونه کارش داشتن و گفتن گوشیشو جواب نمیده. گویا یه جایی هم واسه کار اقدام کرده بود که زنگ زدن و گفتن مدارکشو برای استخدام ببره، ولی هیچ جا پیداش نکردیم و فهمیدیم اون رفیقش هم که قشم بوده 1.5 سال رفته استرالیا. پلیس اول همه اجساد مجهول الهویه رو بررسی میکنه اما هیچ نشونی از علیرضا نیست. قدم دوم گفتگو و بازجویی از اعضای خانواده است که چیز مشکوکی پیدا نمیکنن و بنابراین میرن سراغ فامیل و دوست و آشنای علیرضا و خانواده‌اش. مادر علیرضا به پلیس میگه پسرش با یه دوستی به اسم فرهاد خیلی رفت آمد داشته و اون چند باری هم که بی خبر ازشون اومده بوده رفته مرخصی خونه فرهادینا بوده. پلیس روی فرهاد و خانواده‌اش متمرکز میشه و با تک تک اعضای اون خانواده صحبت میکنه تا اینکه فرناز دختر خانواده پرده از راز خیلی مهمی برمی‌داره. واسه خانواده شما عجیب نبود علیرضایی که معمولا سر میزد 7 ماه ازش خبری نیست؟ چرا؟ اون اولا من 2-3 باری از فرهاد پرسیدم. بعد دیدم غیرتی شد، گفتم من 2-3 تا از کتابام دستشو میخوام. اونم گفت اسم کتاباتو بده خودم فردا برات میخرم. خب من دیگه هیچ وقت چی نگفتم. فرهاد خودش نگران نبود؟ بود، مخصوصا وقتی که پدر و برادر علیرضا اومدن در خونم. ولی به قول فرهاد علیرضا بود دیگه. چه علیرضا بود دیگه؟ علیرضا آدم خیلی خاصی بود، اهل فلسفه و ادبیات بود. ما معمولا کتاب رد و بدل میکردیم، داستانا رو خوب میفهمید و تحلیل میکرد. من خیلی خوشم میومد از حرف زدناش. خانواده‌اش گفتن خیلی گوشتلخ و منزوی بوده. منزوی که یه مردم گریزی خودخواسته و به نظرم خیلی بامزه‌اش میکرد. خب کلا خیلی تو خانواده‌اش درک نمیشد که بخواد باشون ارتباط بگیره. بریم سراغ وقتی که پلیس اومد و با خانواده شما حرف زد. چی شد این ماجرا رو به پلیس گفتی؟ شما بودی نمیگفتی؟ حالا که من نبودم. خب پای جون یه آدم در میون بود. بعدش هم قبلا من با فرهاد حرف زده بودم، من فکر کردم که مثلا فرهاد این قضیه رو بهشون گفته. مگه فرهاد هم خبر داشت از این رابطه؟ خب فرهاد و علیرضا خیلی با هم رفیق و ندار بودن. بعد وحیدم که میومد خونه ما و دیگه فرهاد میدید چه قیر و قمیشی داره میاد واسه رفیقش. ولی انگار پلیس فقط از تو شنید و فرهاد چیزی بهش نگفته.
با من فکر کردم صداقت بهترین راه برای پیدا کردن علیرضا. پشیمونم نیستم، دروغ که نگفتم. نه دروغ نگفتی، ولی چرا تو اون مدت یه بار از خود وحیده نپرسیده بودی؟ برای اینکه وحیده از یه جای به بعد میخواست وانمود کنه که با ارتباطی مثلا با علیرضا نداره، کاتو قطو چه میدونم اینا. اصلا هم یعنی یه جورایی یه بار اصلا بهم گفت دیگه نمیخوایم در این مورد با هم حرف بزنیم، ولی خب من میتونستم هنوز با هم در ارتباطم. پلیس میره اول سراغ وحیده اول میخواد ماجرا رو از بیخ منکر بشه، اما میفهمه که فرناز جایی برای انکار نذاشته. واسه همین به پلیس اعتراف میکنه که با علیرضا رابطه داشته، ولی وقتی دیده علیرضا میخواد ازش سوء استفاده کنه خیلی سریع باهاش کات کرده. وحیده ادعا میکنه که بعد از اون علیرضا هر بار به بهانه اینکه ماجرا رو به شوهرش افشین میگه ازش اخاذی میکرده. اون به پلیس میگه علیرضا تازه از سربازی اومده بود و هنوز شغلی نداشت، ولی اونم از این ماجرا به ستون اومده بود و نمیدونسته باید چی کار کنه که خلاص بشه. تا اینکه یه روز علیرضا از پنجره باز اتاق نشیمن میاد توی خونه‌شون و وسط بگو مگوشون یهو افشین در آپارتمان رو باز میکنه و میاد تو. وحیده میگه افشین منو توی اتاق زندونی کرد تا با علیرضا صحبت کنه و بعد از چند دقیقه اومد توی اتاق و ازم توضیح خواست. منم براش توضیح دادم و مطمئنش کردم که هیچ رابطه خاصی بین من و علیرضا نیست. وقتی افشین در رو باز کرد من پشت سرش رفتم بیرون و علیرضا رو صدا زدم ولی جوابی نداد. بعد با افشین همه خونه رو دنبالش گشتیم ولی نبود. وحیده اینطور ادعا میکنه که وقتی شوهرش رفته تو اتاق که باهاش حرف بزنه علیرضا یواشکی از خونه‌شون زده بیرون. حالا که اینقدر اهل صداقتی، بذار سوالی ازت بپرسم که جوابشو خودم میدونم، ولی میخوام از زبون خودت بشنوم. من شما نمیگفتینم خلاف واقع جواب نمیدادم. تو خودت عاشق علیرضا بودی مگه نه؟ جای سوال خصوصی اینجا نیست. ببین بذار راحتت کنم، به نظر میاد رابطه وحیده و علیرضا تو رو اذیت میکرده. باید هم اذیت میکرد. ببین وحیده متأهل بود، خودش عاشق افشین شده بود. شما نمیدونی اینجا تلاشی کرد که به چشم افشین بیاد که مثلا افشین بیاد باش ازدواج کنه، ولی 2 سال بعد از عروسیش زور خودش رو زد که قاپ علیرضا رو بدزده. به نظر من این اصلا اخلاقی نبود. لابد هی بهش گوشزد میکردی یا بالاخره نصیحتات باعث شد دیگه نخواد در این مورد چیزی بهت بگه؟ اصلا اهمیت نه، یعنی اصلا اهمیت نداشت که به چه دلیلی داره پنهانش میکنه. مهم این بود که افشین چجوری بگم، افشین داشت تمام تلاش رو برای وحیده و زندگیشون میکرد. من هر وقت افشین رو میدیدم احساس عذاب وجدان میکردم. به هر حال زنش تو خونه ما با یه مرد غریبه آشنا شده بود، دوست شده بود. من فکر میکردم شریک جرمم. به نظر علیرضا پسری بود که بخواد از وحیده سوء استفاده کنه یا اخاذی کنه؟ سوال خوبیه. اون موقع اگه ازم میپرسیدی قاطع میگفتم نه، ولی الان تو این سن میگم هیچکی بعید نیست، بس که آدمی زاد موجود عجیب و پیچیده ایه. از علیرضا هم شاکی بودی که عشق تو رو ندیده گرفته رفته سراغ وحیده دیگه نه؟ شما چرا حرف میذارین تو دهن آدم؟ من قرار بود بیام اینجا این روایت رو بگم. مجرم یکی دیگه است، اینجا هم دادگاه نیست. اگه سوالی میپرسم فقط برای روشن شدن ماجراست. زنده کردن یه ماجرای قدیمی نه خوشاینده نه الان کاربردی و کار کردی داره. با چی مثلا با این سوال میخواین چی رو حل کنین؟ اینو به من بگین. از کجا فهمیدی که هنوز تو رابطن؟ چند روز قبل این قضیه من خونه‌شون بودم، خونه وحیده و افشین. خب یه SMS براش اومد، همینجوری من نگاه کردم یواشکی دیدم که علیرضا بهش پیام داده و نوشته فردا ظهر میام ببینمت. پس این تو بودی که به افشین خبر دادی اون روز یهو بی خبر مثل عجله معلق بره رو سر این دوتا؟ شما چرا مثل بازجو با من برخورد میکنین؟ این اسمش مصاحبه نیست به نظرم. چرا هر وقت به اینجا میرسیم اینقدر عصبی و آشفته میشی؟ چون شما خارج از ضوابط دارین سوال میکنین. نه اتفاقا سوالای من خیلی ساده است ولی تو اصلا جواب نمیدی، فقط واکنش نشون میدی. متوجه هستی خودت؟ حرفای وحیده باعث میشه که پلیس افشین رو دستگیر کنه. افشین مثل بیشتر متهمین سعی میکنه بگه که از همه چی بیخبره، ولی در نهایت اعتراف میکنه و میگه اون روز به شدت از حضور علیرضا تو خونش عصبانی شده و فهمیده علیرضا میخواسته به زنش تعرض کنه. برای همین از شدت خشم اسیر یه تصمیم آنی شده و نتونسته خودش رو کنترل کنه و با چاقو علیرضا رو کشته و بعدم اون رو توی باغچه خونه دفن کرده. پلیس افشین رو بازداشت میکنه و مامورا سریع میرن و خاک باغچه رو زیر و رو میکنن. اما تنها چیزی که پیدا نمیشه جسد یه آدمه. پس علیرضا کجاست؟ همون سالی که پیش دانشگاهی میخوندیم یه عصر رفتیم توی مغازه که من گوشیمو بدم درست کنم. من کلا آدم خجالتی و درونگرایی بودم و هستم، برعکس وحیده که خیلی دختر شیطونی بود. از مغازه که اومدیم بیرون وحیده یه تیکی کاغذ گرفت جلوم و گفت که اینو اون پسر جوونه داد، این شماره رو دادی که من بدم بهت. منم فقط گفتم بی خود. 8 ماه بعد وحیده با همون پسر عقد کرد. افشین بود؟ آره.
فرداش که رفتیم مدرسه وحیده اومد گفت که ببین من دیروز دیدم تو از یارو خوشت نیومده، خودم دیشب بهش زنگ زدم، وای اسمش افشینه، اینقدر باحال، اینقدر اینجوره، اینقدر اونجوره. اصلا صبر نکرده بود. ببین من جدی زدم زیر دستش، گفتم بی خود، یا مثلا حالا یه ناز کشمشی دخترانه آوردم. اینو میخوام بهت بگم، من اگه اهل حسادت بودم، من اگه اهل انتقام بودم، همون موقع کرده بودم. خب کارش قشنگ نبوده، ولی خب تو هم برات مهم نبود چون عاشق علیرضا بودی. کاش نبودم، واقعا کاش نبود. میخوای قطع کنیم ضبطو؟ چند نزار قبانی تو شعراش یه زنی رو ترسیم و توصیف میکنه به اسم لم تخلق للنسیان، یعنی زنی که بر فراموش شدن خلق نشد. علیرضا اینجور مردی بود، همیشه آبی میپوشید. یه بار بهش گفتم آبی رنگ مورد علاقه منه، یه جور خاصی تو چشمام نگاه گفت با من اون غمی که تو چشمت حرف بزن، رنگ مورد علاقه تو که هر کی میتونه بدونه دختر. ببین شما فکر کن غم تو چشم تو، اندوه تو چشم تو، خانواده خودت نمیخونن ولی یه پسر غریب هم میبینتش، هم میخواد بدونتش. من یه رازی داشتم که بهش گفتم، کم بغلم کرد محکم با. یه دفعه صدای پای فرهاد اومد، ما از هم جدا شدیم. همون روز قبل اینکه بره طبق معمول که من بهش کتاب میدادم یه چیزی نوشتم لای کتاب گذاشتم داد، نوشتم سلام بر تو که تنم رو قبل از غمم با آغوش کشید. وقتی کتابو برگردون زیر همون نوشته بود اگه هیچی نتونه ما رو از مرگ رها کنه، حداقل عشق میتونه از زندگی نجاتمون بده. ولی نداد، یعنی وحید سر رسید و همون نداد. تو بودی عاشق این پسر نمیشدی؟ افشین تو بازجویی دوم میگه دروغ گفته و علیرضا رو برده توی بیابون دفن کرده. این بار مامورای پلیس میرن به همون نقطه‌ای که افشین اونا رو برده، ولی بازم خبری از جنازه نیست. مسئله دیگه اینه که پلیس هیچ وقت نمیتونه آلت قتل رو پیدا کنه. یعنی تو به وحیده که دوست صمیمیت بود نگفته بودی عاشق علیرضایی؟ من نگفتم، ولی بعید میدونم خودش هم نفهمیده باشه. ولی خب حالا چرا شما فکر می‌کنید مثلا من گفته بودم فرقی داشت؟ مگه اون افشین از من خوشش نیومده بود؟ مگه شما رو نداده بود اون بیاد به من بده؟ ولی انگار برای وحیده یه پیروزی بود که منو ببره تو سایه خودش بدرخشه. به فرض که وحیده با لوندی خواسته تو رو از میدون بدر کنه، علیرضایی که اون حرفا رو به تو زده بود چرا خامه یه زن متأهل شد؟ میگه غزال اگر به کمند افتد عجب نبود، عجب فتادن مرد است در کمند غزال. افتاد دیگه. البته خب چیزی هم بین ما نبود خداییش، یعنی چیز خاصی بین من و علیرضا نبود جز همون بغل محکم، همون شعرهایی که لای کتاب رد و بدل میکردیم. یه جا خوندم یکی به وقت دعا میگفته غریب معشوق نباشی، ولی من بودم. تا اینجا بردتت که بخوای انتقام بگیری؟ چه انتقامی؟ من چی کار کردم؟ قطعا اگه حسی به علیرضا نداشتی برات مهم نبود که دوست متعهدت داره چی کار میکنه. هیچ وقت خودتو نمینداختی وسط که به شوهرش خبر بدی تا اون روز ظهر باش بره خونه. چرا اصرار داری بگی من اون روز افشین رو مثلا چیز کردم، خبر کردم بره خونش؟ رفته خونش دیگه، هر کسی ممکنه هر ساعتی تو روز بره خونش. نه دقیقاً همون ظهری که تو پیامکشو خونده بودی که علیرضا میره اونجا. کارما پس دادن وحیده هم تقصیر منه؟ میگه یه بار جستی ملخک، دو بار جستی ملخک، سوم تو دستی ملخک. بالاخره یه روز افشین نمیرفت خونش، نمیفهمید چه خبره. ببین من حرفم اینه میذاشتی کائنات کار خودشو بکنه، به وقت خودش به قول تو به کارمای وحیده و علیرضا برسه. تا حالا فکر کردی اگه تو خودت اون روز این کارو نکرده بودی الان علیرضا زنده بود؟ خیلی جالب، خیلی جالبه. الان من شدم آدم بعد این قصه. آره یعنی قاتل و مقتول و خیانتکار و زناکار و اینا همه بیگناه شدن، من شدم گناهکار. ما گاهی اوقات مستقیم که گناهکار نیستیم، فضا رو مهیا کنیم آدما مجرم بشن. ببین اصلا شما درست میگی، خب شما راست میگی. من به یه طریقی باعث شدم اون روز افشین بره خونه. باید میرفت آدم میکش؟ نه هیچ راه دیگه ای نبود به نظرت؟ من کف دستمو بو کرده بودم. فرض که نمیکشت، یعنی نمیفهمیدی داری یه کبریت میندازی تو بشکه باروت؟ به هر حال میرفت خونه یه فاجعه پیش میومد دیگه. اصلا شاید طلاقش میداد. نمیداد، طلاقش نمیداد چون وحیده حامله بود. من حتی نمیدونستم این بچه یه بچه افشین بدبخت. نمیداد چون خیلی دوستش داشت این وحیده رو. نمیداد، طلاقش نمیداد چون این وحیده لامصب خوب بلد بود خودش تو اون زندگی نگه داره.
حالا بچه چی شد این وسط؟ نمیدونم، من اصلا نمیفهمم تو این هیری بیری بچه افتاد یا مال علیرضا بود و این طرف انداخته. مقتولا شدن 2 تا. ببین توی که اونجا نشستی فاز شرلوک هولمز و راهبای قرون وسطایی واسه من برداشتی، تو فکر میکنی من اون موقع چند سالم بود؟ نه، فکر میکنی من اون موقع چند سالم بود؟ من یه دختر 21 ساله عاشق بودم که داشت میدید که دوستش داره گوه میزنه به ازدواجش و با یه بچه وسطه که اصلا معلوم نیست مال کیه. تو کار درستی کردی که من نکردم. نه صبر کن، ببین تو جای من بودی، تو جای من بودی، مردی که مثل بت میپرستیدیش، مثل یه عروسک شده بود بازی چه دست یه زن دروغ بود. بعد تو مسیر عاقلانه رفتی که من نرفتم. من نمیدونم ما چرا اینقدر راحت به خودمون حرف میدیم مردم رو قضاوت کنیم. ما چرا راحت به خودمون قضاوت کنیم؟ درک قطع بشه. افشین و وحید همچنان توی زندان میمونن تا تکلیف پرونده مشخص بشه. چند سال این پرونده که یه جنایت بی جسد داره معطل میمونه تا اینکه در آخرین دادگاه وحید و افشین مدعی میشن که دروغ گفتن. افشین میگه زیر فشار بازجویی به دروغ اعتراف کرده که علیرضا رو کشته، در حالی که علیرضا اون روز بیخبر از خونه‌شون رفته. پرونده باز زمینگیر میشه و نوبت دادرسی به وقت دیگه میفته. رابطت با وحیده چی شد؟ تا اونجا که ما میدونیم خیلی ازت دلخور بود که رابطه‌شو با علیرضا به پلیس لو دادی. بار کج به مقصد نمیرسه. من اصلا خودمو مقصر نمیدونم. تو خودت هیچ وقت دیگه ازدواج نکردی؟ یعنی خودت نخواستی؟ ببین ما یه کلمه تو عربی داریم، تلظی، بر وزن ترقی. معنی اصلیش لهیب خالص آتشه، ولی یه معنی ضمنی هم داره. به وقتی میگن که ماهی از آب میفته بیرون، خب دیدی تکون نمیخوره ولی دهنشو بازو بسته میکنه انگار میگه آب. تو این موقعیت اگه بری بندازیش تو آب بازم میمیره. بعضی آدم‌ها باهات یه کاری میکنن که تا آخر عمر تلظی کنی. بعضی از آدم‌ها ما رو ترک میکنن ولی این پایان قصه ما نیست. این پایان نقش اونا تو زندگی ماست. درست، ولی من فکر میکنم تا ابد حسرت این که همه چیز میتونست یه جور دیگه پیش بره تو دلم میمونه. دوستان نازنینم، این پرونده با همه ابهام و حسرتش تموم شد. قرار ما با فرناز این بود که چیزی از نتیجه دادگاه نگیم و معلوم نشه جرم و حکم وحیده و افشین چی بوده. میدونم دوست دارین بدونین ولی این مصاحبه با این شرط انجام شد. مثل همیشه توی کامنت ها فرصت دارین که در مورد پرونده حرف بزنین و نظرتون رو راجع به فرناز و بقیه آدم پرونده بگین. از اینکه برنامه دیگر رو با من بودین ازتون ممنونم. لایک و سابسکرایب که توصیه همیشگی منه. پس تا پرونده جنجالی بعدی به خدا میسپارمتون. خداحافظ.